سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من ایرزا هستم و شما در حال تماشای 24. قدیما وضعیت رابطه آدم‌ها خیلی مشخص بود، یا مجرد بودن یا متأهل. امروزه اما به لطف اختراعات تکنولوژی و پیشرفت روابط بشری، اون سادگی جای خودش رو به یه پیچیدگی لاینحل و چه بسا لاینفک داده. همینه که در جواب این سوال ساده در یک سایتی مثل فیسبوک کلی گزینه رنگارنگ وجود داره. در اینجا با هم نگاهی به این گزینه‌ها میندازیم و مختصری درباره هر کدوم توضیح میدیم، باشد که راهگشای جوانان برومند این مرزبون واقع شود. قبل از شروع لازم یه سری از این موارد رو بذاریم کنار. یه سری وضعیت‌های نامعلوم و نامشخص میدونم که نصف شما هم شاید تقریبا مثل من نمیتونید اینا رو بخونید و به همین دلیل ما اصلا از اینها گذر میکنیم و اما میرسیم به گزینه‌های قابل بحث و اولین اونها که سینگل باشه. سینگل بودن مثل بقیه چیزهای این دنیا انواعی داره و اقسامی. مجرد بودن لزوما به معنای تنها بودن نیست. این نیست که شما یه آدم عزب‌اغلی باشین یا مثلا هر سال 13 به در برین درخت گره بزنین که بختتون باز بشه. خیلی وقتا یه عده اونقدر دایره روابطشون گسترده است که اصلا بهتره برای امتداد اون روابط بیان بزنن سینگل. میدونین که کیا رو دارم میگم. یک قسم دیگر از سینگل ها واقعا علاقه‌ای به تنها بودن ندارن، اما خب روزگار قدار همیشه اونطوری که باید با آدم راه نمیاد و همونطوری که بعضیا 4 تا طی طریق میکنن، یه عده به نون شب محتاجن و باید بشینن عکسای کج و کله و استاتوسای بیمزه طرفشون رو لایک بزنن تا بلکه فرجی بشه و اونها به یه جایی برسن. بعد از سینگل میرسیم به این ریلیشنشیپ. از عجایب زمانه همین بس که داخلی ریلیشنشیپ بودن هم به معنای با کسی بودن نیست. یعنی مثل همون قضیه سینگل در جهت عکس بالاخره خوبیت نداره تو در و همسایه و دوست و آشنا و فک و فامیل بگن آدم مجرده. دختر قربون علی میرزا با اون صورت آویزون و قیافه تصادفی 5 تا دوست پسر داره، و وقتی جگرگوشه مهندس کامرانیه با دماغ 3 بار عمل شده و لنزای آبیش هنوز اندرخم یه کوچه است. با این حال اگه بخوایم درباره روابط واقعا واقعی صحبت کنیم، این ریلیشنشیپ به اون دورانی میگن که 2 نفر با هم دیگه میرن کافی شاپ توی خیابون دستای همو میگیرن، دلشون واسه هم ضعف میره، توی راه خودشون شبا تو خواب به هم SMS میدن و نهایتا بعد از 6 ماه متوجه میشن که لیاقت طرف مقابلشون بیشتر از اوناست و به همین دلیل باید فداکاری کنن و بذارن برن. حالا این وسط یه موردی هم پیدا شده به نام اینن اوپن ریلیشنشیپ که متاسفانه شبهات زیادی رو واسه عزیزان ما ایجاد کرده. بالاخره رفت و آمد با جمعی با کلاس و های کلاس و های به طور کلی یک سری عوارض جانبی داره که از جمله اونها ایجاد حس همزاد پنداری با کلمه اوپنه. انگار که هر چیزی اوپن باشه خیلی خوبه. آشپزخونه اوپن، امتحان اوپن بوک و مهمتر از همه اوپن مایند بودن. یعنی وقتی که فکر شما بازه و امول نیستید. اینجوریه که وقتی یه عده میرن توی ریلیشنشیپ و میان این مهم رو به اطلاع جهانیان برسونن، میگن آقا ما که دیگه تو ریلیشنشیپ هستیم، یه باره بذار بگیم ریلیشنشیپ خیلی هم اوپن و با کلاسه که اصلا همه بفهمن چقدر ما باحالیم. البته هر کس آزاده تو فیسبوک هر گزینه‌ای رو که میخواد انتخاب کنه، اما من برای اطلاع اون 2-3 نفری که نمیدونن اوپن ریلیشنشیپ چیه باید عرض کنم که این اوپن با اون اوپن خیلی فرق داره. معنیش هم میشه این که اگرچه شما با یه نفر هستید، اما ممکنه در آن واحد با 100 تای دیگه هم ارتباط داشته باشید و طرف مقابلتون هم همینطوره و هر دو هم از این قضیه با خبرید و خیلی شاد و خندون ادامه میدید. البته ما اثبات کردیم گاهی فرد مجرد هم همین وضعیت رو داره، ولی خب میگن در گربه بازه، حیای دیزی کجا رفته. انگیج همانا شیرین ترین دوران زندگی یک بشره. طبق کشفیات اخیر آقا فریبرز، نامزدی مثل یک سفره. بر اساس تئوری ایشون رابطه نامزدی و ازدواج مثل رسیدیم و رسیدیم کاشکی نمیرسیدیمه و تو راه بودیم خوش بودیم تنها قسمت جذاب ماجراست. بقیه‌اش دیگه صبح زود از خواب بیدار شدن و آماده کردن شیر خشک بچه و اجاره خونه سر ماهه. یک زندگی مشترک در بدترین حالت خودش به بیمه بازنشستگی ختم میشه و حالت بهتری هم نداره. البته در این شکی نیست که مکاشفات آقا فریبرز به درد خودش میخوره، اما بالاخره از ما گفتن بود اگه میتونید تا آخر عمرتون در وضعیت انگیج بمونید،
حتما سعی کنید که این کار رو انجام بدید. گزینه مرید یا مزدوج جورایی در بطن مورد قبلی توضیح داده شد، اما اگه شما نیازی به جزئیات بیشتر دارید میتونید به زوجهای کفتر عزیز مراجعه کنید و نظر اونها رو جویا بشید. البته یادتون باشه این کار رو وقتی انجام بدین که اون یکی نیست. و در پایان میرسیم به یکی از محبوب ترین انتخاب ها، It's complicated. به زبون فارسی خودمون میشه یه چیزی تو مایه‌های اون شعر نظامی، اگر با من نبودش هیچ میلی چرا ظرف و شیکون و اینا، یا به طوری که الان میگن طرف نمیدونه با خودش چنده. به قول یارو گفتنی تکلیف روشن نیست و هوای رابطه فلان است. باید اعتراف کرد که گستردگی این مبحث اجازه نمیده که حق مطلب در یکی دو جلسه ادا بشه و چه بسا انسان‌هایی که عمر خودشون رو پای توضیح دادن این مطالب تلف کردن، وقف کردن. امیدوارم باز هم فرصتی پیش بیاد تا در این موارد با هم صحبت کنیم. تا ورودی دیگر، بدرود.